همشون. مثلا قرار شد تیکه بدیم رو سرمتر بدیم شماره مشکل دارم، چش مشکل دارم. چیا؟ 390. وایسا من اینا رو ببینم. ما به درام قیمت دادم. Hoş.
چرا؟ یه لاک چیزی بدونم براش. من گذاشتم. من با ماشین این ده ها ها بزن خورد یه دونه نده بسر سیگار کاهش تازه پوستم از این کسش هم هست گریش هم یه سندوچی راحت بودم اونم هست پلنگی اونم 480 من
یارو باید پیدا کنم. ممنون آقا. من